سلام دوستان، با یکی دیگر از ویدیوهای آمادگی برای تابعیت آمریکا در خدمت شما هستیم. در این ویدیو به طور کامل بخش yes و no از فرم N400 برای شما توضیح داده شده است. لطفاً توجه کنید که ویدیوهای yes و no در 3 بخش تهیه شده که هر 3 ویدیو در کانال یوتیوب easy123 for all موجود می باشد. لطفاً کانال یوتیوب ما رو سابسکرایب بکنید و زیر ویدیوها نظرات و پیشنهادات خودتون رو بنویسید. Have you ever claimed to be a U.S. citizen in writing or any other way? آیا تا به حال have you ever معنیش میشه آیا تا به حال که در اول بیشتر این سوال ها استفاده شده هست. Have you ever آیا تا به حال claimed یعنی اظهار کردین to be a U.S. citizen که US citizen یا شهروند آمریکا هستین in writing or other way به صورت نوشتاری یا جور دیگری بیان کردید اظهار داشتید که شما شهروند آمریکا هستین؟ No. خب شما تا قبل از اینکه پاسپورت آمریکا یا هر کشوری رو نداشته باشین نمیتونین شهروند اون کشور باشین، پس طبیعتاً جواب نه هست. اکثر جواب این سوال های yes و no به جز اون قسمت آخرش که سوال های وفاداری به آمریکاست جواب ها نه هست برای افراد معمولی، مگر افراد خاصی با ویژگی های خاصی که شرایط خاصی که دارن بعضی از این سوال ها شاید جوابش yes باشه، ولی برای عامه مردم جواب ها no هست. حالا بریم ببینیم از سوال اول چه کلمه انگلیسی رو ممکنه از شما به انگلیسی معنیش رو بخواد. Do you understand what claim means? Do you understand آیا میدونی یا میفهمی what claim is؟ پس معنی کلمه claim رو میخواد ازتون. Do you understand what claim is؟ claim یعنی چی؟ To say something is true. یکی از معنی های claim به انگلیسی که باید حفظ کنین میتونید بگید to say something is true، گفتن اینکه چیزی درسته یعنی تایید کردن چیزی. To say something is true. What does claim to be a U.S. citizen mean? خب سوال دیگری که ممکنه از شما بپرسه و معنیش رو به انگلیسی بخواد میگه که آیا میدونید claim to be a U.S. citizen معنیش چیه؟ What does claim to be a U.S. citizen mean؟ mean یعنی معنی دادن. معنیش به انگلیسی چی میشه؟ To state you are a U.S. citizen. To state یعنی اظهار کردن که you are a U.S. citizen. To state you are a U.S. citizen اظهار کردن این که شما یک شهروند آمریکا هستین. To state you are a U.S. citizen. سوال دو. Have you ever registered to vote in any federal, state, or local election in the United States? Have you ever آیا تا به حال registered یعنی رجیستر کردین to vote برای رأی دادن in any federal, state or local. federal یعنی کشوری، state یعنی ایالتی، local یعنی محلی، election یعنی انتخابات. میگه آیا در آمریکا در رجیستر کردید یا عضو شدید برای رأی دادن در یکی از این 3 منطقه کشوری، ایالتی یا محلی؟ No. What does register mean? خب معنی رجیستر به انگلیسی What does register mean یعنی معنی چی میده؟ به انگلیسی باید حفظ بکنید معنیش رو. To sign up. To sign up. sign up هم همون مثل رجیستر یک معنی میده یعنی ثبت نام کردن. Have you ever voted in any federal, state, or local election in the United States? خب این سوال مثل سوال قبلیه، فرقش اینه که اینجا میپرسه آیا تا به حال رأی دادین
در فدرالی یا استیت یا لوکالی یعنی فدرال یعنی کشوری، استیت ایالتی یا محلی، در رأیگیری در انتخابات، الکشن یعنی انتخابات، در انتخابات به این سه صورت در آمریکا یا تا به حال رأی دادید. ووت یعنی رأی دادن. No. Can you explain what vote is? خب معنی کلمه vote رو از شما میپرسه، میگه can you explain، آیا میتونید توضیح بدی can you explain what vote is. کلمه vote رو میخواد ازتون به انگلیسی بپرسه. can you explain یعنی میتونید توضیح بدی. To elect new leaders. To elect یعنی انتخاب کردن، new leaders، پس این معنی vote رو به انگلیسی باید اینجوری حفظ کنید. To elect new leaders. To elect انتخاب کردن رهبران یا نمایندگان جدید. new یعنی جدید، leaders یعنی نمایندگان یا رهبران. Do you now have, or did you ever have, a hereditary title or an order of nobility in any foreign country? Do you now have آیا الان همینک دارید؟ or did you ever have آیا تا به حال داشته اید؟ A hereditary title یک عنوان وراثتی موروثی یا or an order of nobility یا اینکه باز اینم همون معنی رو میده، یعنی یک چیزی که موروثی به شما رسیده باشه، خاندانی موروثی به شما رسیده باشه. In any foreign country. foreign country یعنی خارج از آمریکا. خارج از آمریکا آیا یک عنوان موروثی سلطنتی داشتین تا به حال؟ No. What does hereditary title mean? خب حالا این کلماتی که به انگلیسی شاید از شما بپرسه معنیش رو که بفهم شما سوال رو کاملا فهمیدین، یکیش این hereditary title. ببینیم به انگلیسی چی میتونید جواب بدید معنی این کلمه رو. A royal title such as prince or princess. A royal title یه عنوان پادشاهی such as مثل prince or princess. prince or princess. پس a royal title such as prince or princess. یه بار دیگه گوش میدیم. A royal title such as prince or princess. Prince or princess. خب بریم سوال بعدی. Do you know what order of nobility is? باز توی این سوال ما داشتیم order of nobility. ببینیم معنیش به انگلیسی چی باید باشه که شما حفظ کنید. Like king or queen. باز هم همون like مثل king or queen، پادشاه یا ملکه. order of nobility شما جواب میدید like king or queen. Have you ever been declared legally incompetent or been confined to a mental institution? این سوال راجبه کسایی که مشکل یادگیری دارن یا مشکل ذهنی دارن. میگه have you ever been declared آیا تا به حال تشخیص دادین legally یعنی به طور قانونی، به طور رسمی، incompetent or been confined یعنی دچار نارسایی عقلی، ناتوانی جسمی یا عقلی، or been confident to a mental institute یا اینکه بستری شده این تا به حال توی یک مؤسسه روانی مثل تیمارستان یا مراکز نگهداری از افراد ناتوان ذهنی. No. خب اگر شما فکر میکنید که سرعت این ویدیوها برای شما بالاست، میتونید که عقب جلو بکنید، پاز بکنید، یک سوال رو چند بار گوش بدین، دوباره ببرین عقب، دوباره گوش بدین و من زود توضیح میدم برای اینکه شما این امکان رو دارید که بتونید دوباره بیاید عقب و گوش بدید.
برای همین من زود توضیح رو میدم که اگر لازم بود اون کسانی که بلدن سوال بعدی رو گوش بدن، کسانی که میخوان دوباره گوش کنن سوال رو تکرار بکنن میتونن ویدیو رو بیارن کمی عقب‌تر یا پاز بکنن. Can you define declared? خب ممکنه معنی کلمه رو از شما اینجوری هم بپرسه Can you define declare این کلمه‌ای که معنیش رو از شما میخواد. define یعنی این که معنی کرده، این حالت معنی کردن میده. آیا میتونی معنی بکنی declared یعنی چی به انگلیسی؟ To be told something publicly. To be told something publicly. To be told something publicly یعنی گفتن چیزی به صورت عمومی. To be told something publicly. پس اگر معنی کلمه declared از شما بپرسه باید به انگلیسی بگید to be told something publicly. What is legally incompetent? میگه what is یعنی چیه legally incompetent. منظورش اینه که معنی legally incompetent چیه. Having mental problems. Having mental problems. mental یعنی ذهنی، problems یعنی مشکلات، داشتن مشکلات ذهنی. پس legally incompetent یعنی داشتن مشکلات ذهنی. Having mental problems. What does confined mean? باز از این سوال شماره 5 این کلمه هم مهمه. confined میگه معنی confined چیه؟ To be kept in a place. To be kept in a place یعنی نگهداری کردن در یک مکانی. confined to be kept in a place. What does mental institution mean? میگه معنی mental institution رو میدونین؟ Hospital for people with mental problems. Hospital for people with mental problems یعنی بیمارستان مخصوص اشخاصی که مشکلات ذهنی دارن. Do you owe any overdue federal, state, or local taxes? سوال 6 میپرسه do you owe آیا شما بدهکارین؟ owe یعنی بدهکار بودن. any overdue federal, state or local taxes. overdue یعنی از زمان پرداختش گذشته باشه. overdue یعنی از زمان پرداختش گذشته. آیا شما به فدرال کشوری، استیت ایالتی یا محلی تکس بدهکارین؟ No. What does it mean to owe? همیشه حواستون باشه توی کشور آمریکا یک شهروند خوب شهروندیه که تکسش رو به موقع میده. این رو در خاطر داشته باشین. حالا میپرسه what does owe mean یعنی اینکه معنی کلمه owe چیه؟ To have a debt. To have a debt. To have a debt. debt هم همون مثل او بدهیه. To have a debt. پس میتونید معنی او رو بگید to have a debt. Do you know what owe taxes means? حالا از شما سوال کلی‌تر میپرسه. میگه آیا میدونید owe taxes یعنی چی؟ Do you know؟ آیا میدونید؟ To owe the government money. خیلی راحت میتونید جواب بدین to owe the government money یعنی به دولت. government یعنی دولت. پول بدهکارم. To owe the government money. What does overdue mean? overdue همونطور که گفتم یعنی تاریخ گذشته، تاریخ پرداخت رد شده. Past a deadline. به انگلیسی باید جواب بدید past یعنی رد شدن. a deadline. deadline یعنی همون تاریخی که یا حدی که مشخص میکنن برای پرداخت یا انجام شدن کاری. deadline. past a deadline. Have you ever not filed a federal, state,
or local tax return since you became a lawful permanent resident? Have you ever آیا شما تا به حال not filed یعنی فایل نکردین نفرستادین federal state یا local tax returnتون tax return که میدونید یعنی چی هر شهروندی باید هر سال در پایان سال تکس سال قبل رو بده tax returnتون رو میپرسه از وقتی که lawful permanent resident شدین از وقتی گرین کارت رو گرفتین تا به حال شده که تکستون رو اظهار نکنید فایل نکنید No. What does it mean to file a tax return? خب از شما میپرسن که فایل tax return رو به انگلیسی معنی بکنید. What does it mean؟ یعنی معنی فایل tax return چیه؟ To send tax paperwork to the government. شما به انگلیسی میگید معنی فایل tax return میشه to send tax paperwork to the government یا to send tax paperwork to send یعنی فرستادن tax paperwork یعنی اوراق تکس to the government یعنی برای دولت هر چقدرش که بتونید بگید خوبه ولی نگران نباشید که حتما کامل بگین میتونید بگید to send tax paperwork اون رو هم قبول میکنن ولی خب بهتره هر چقدر کامل تر باشه قابل قبول تره Have you called yourself a non-U.S. resident on a federal, state, or local tax return since you became a lawful permanent resident? خب سوال 8 میپرسه که have you called yourself یعنی آیا تا به حال خودتون رو اینجوری خطاب کردین a non-US resident یعنی من رزیدنت آمریکا نیستم یعنی کسی که رزیدنت شهروند آمریکا نیست منظور اونایی که گرین کارت ندارن میشن non-US resident و این که میگه که on a federal, state or local tax return میگه که تو یکی از tax return فرماتون آیا هیچ وقت شما عنوان کردین خودتون رو که من US resident نیستم since you become a lawful permanent resident یعنی از وقتی که شما گرین کارت گرفتین lawful permanent resident پس این سوال میگه که آیا شما هیچ وقت بعد از اینکه گرین کارت رو گرفتین توی فرم تکس خودتون رو غیر گرین کارتی خطاب کردین یا نان یو اس رزیدنت خطاب کردین؟ No. Please define non-U.S. resident. Please define یعنی معنی کنید. A non-US resident میگه آیا میدونید a non-US resident به انگلیسی چی میشه؟ میخواد بفهمه که شما این کلمات رو به انگلیسی معنیاش رو میدونید. A non-US resident ببینیم چی میشه به انگلیسی. Not a U.S. resident. خب خیلی ساده است. Not a US resident یعنی US resident یا شهروند آمریکا یا کسی که در آمریکا زندگی میکنه نیست. Not a US resident. Have you ever been a member of, involved in, or in any way associated with any organization, association, fund, foundation, party, club, society, or similar group in the United States or in any other location in the world? خب این سوال خیلی طولانیه ولی خلاصش رو میگم. Have you ever been a member یعنی آیا تا به حال یک عضو یا involved in یا اینکه مشارکت کردین در or in any way associated with یا به هر صورتی در این تشکیلات بودین any organization یک سازمانی
یا یک مقری، فاندیشن، پارتی کلاب، اینا همش معنیه یا یک اجتماعی، یک مرکزی. or similar group in the United States میگه که یا یک گروهی در آمریکا و یا یک کشور دیگه. in any other location in the world، یک محل دیگه در تمام دنیا عضو یک گروه خاصی بودین؟ No. Have you ever been a member of or in any way associated either directly or indirectly with the Communist Party? خب این سوال مرتبطه به سوال قبلی. سوال 10A توی فرم N400 هم 10A میگه که آیا تا به حال، ادامه سوال قبلی در حقیقت، عضوی از گروه member of، عضوی از گروه یا به هر صورت تداخل داشتین یا ارتباطی داشتین directly مستقیم or indirectly یا غیر مستقیم with the communist party. همون communist party یعنی گروه کمونیستی. میگه آیا با هیچ گروه کمونیستی تا به حال در ارتباط بوده این؟ No. What is a Communist Party? خب ممکنه که اون مصاحبه کننده از شما بپرسه آیا کامیونیست پارتی رو معنیش رو به انگلیسی میتونید توضیح بدین؟ No freedom, like China, North Korea. خب کامیونیست پارتی همون گروه کمونیستی یا گروه های کمونیستی. به انگلیسی میتونید بگید no freedom like China، مثل چین، یا نورد کوریا، کره شمالی. پس برای توضیح دادن یک گروه کمونیستی به انگلیسی میتونید بگید no freedom یعنی آزادی ندارن، یعنی مخالف آزادی اند، like China یا کره شمالی. Have you ever been a member of or in any way associated either directly or indirectly with any other totalitarian party? خب این همون ادامه سوال 10 بخش بیشه. این دفعه همه اون سوالا رو تکرار میکنه. آیا تا به حال عضو گروهی بودید یا اینکه در ارتباط بودید با گروه‌هایی یا گروهی که توتالیتریان پارتی باشه. توتالیتریان پارتی یعنی گروه‌هایی که مثل گروه‌های دیکتاتوری میمونن، خودکامه هستن. خب بریم جواب رو ببینیم. No. Do you know what a totalitarian party is? خب ممکنه باز از شما بپرسه که آیا میدونید توتالیتریان پارتی یعنی چی به انگلیسی و شما میتونید این جواب رو بدید. Government controls everything and people have no power. Government یا اون گروه کنترل میکنن everything یعنی همه چیز رو and people have no power و مردم هیچ قدرتی ندارن، همون دیکتاتور میشه. پس میتونید بگید totalitarian party means یا معنی میده government control everything and people have no power. میتونید بگید people have no power یا میتونید بگید government control everything. یا همش رو بگید یا بخشیش رو هم که بگید معنی رو رسوندین. Have you ever been a member of or in any way associated either directly or indirectly with a terrorist organization? خب این هم مربوط به سوال 10 میشه، بخش سیش که میگه باز آیا تا به حال عضو گروه تروریست ارگانیزیشن تروریستی بودین؟ یعنی یک گروه تروریستی همکاری کردین، عضوش بودین؟ No. What is a terrorist organization? ممکن است شما بپرسه تروریست ارگانیزیشن رو به انگلیسی توضیح بدید. An organization that uses violence against people.
an organization یا یک organization سازمانی که uses violence against people، یعنی اینکه زور بر مردم حاکم میکنه یا زور میگه به مردم. یه بار دیگه بشنویم معنیش رو. An organization that uses violence against people. uses violence against people یعنی زور بر مردم، میگه زور میگه به مردم. Have you ever advocated, either directly or indirectly, the overthrow of any government by force or violence? خب سوال 11 منظورش چیه؟ سوال 11 میگه که آیا تا به حال به طور مستقیم یا غیر مستقیم از سرنگونی دولتی، یک دولتی با زور یا خشونت حمایت کردین؟ overthrow یعنی سرنگونی. any government یعنی هر دولتی، یک دولت. by force یعنی اینکه به زور، یا violence یعنی خشونت. آیا تا به حال از سرنگونی دولتی همکاری کردین در سرنگونی دولتی به طور مستقیم یا غیر مستقیم؟ No. Do you understand what advocate means? میگه آیا کلمه advocate رو به انگلیسی میتونید توضیح بدید؟ To support. To support یعنی ساپورت کردن یا حمایت کردن. پس advocate میشه to support. Do you know what overthrow of a government means? باز معنی کلمه overthrow رو میخواد بپرسه. میگه به انگلیسی میتونید توضیح بدید overthrow of a government یعنی چی؟ To remove a government from power. To remove یعنی برداشتن a government یک دولت from power. پس overthrow میشه to remove. دوستان عزیز لطفاً توجه کنید. شما میتونید از طرق زیر به گروه ما کمک بکنید تا ما بتونیم ویدیوها را هرچه زودتر و کاملتر برای شما تهیه بکنیم. گذاشتن کامنت، نظرات و پیشنهاداتتون زیر هر ویدیو، زدن لایک برای هر ویدیو، فرستادن ویدیوهای ما برای دوستان و آشنایان خودتون و امکان جدیدی که یوتیوب برای شما فراهم کرده که با زدن قلب کوچکی که زیر هر ویدیو هست شما میتونید کمک های خودتون رو به طور مستقیم برای گروه ما بفرستید. کمک های شما هر چقدر هم که از نظر خودتون کوچک و ناچیز باشه برای ما مفید و سازنده خواهد بود. پیشاپیش از تمام محبت های شما سپاسگزارم. لطفاً به ادامه ویدیو توجه فرمایید. Have you ever persecuted, either directly or indirectly, any person because of race, religion, national origin, membership in a particular social group, or political opinion? خب میگه که have you ever persecuted یعنی اینکه آزار دادید، اذیت کردید. either directly به طور مستقیم or indirectly یا غیر مستقیم. directly or indirectly یعنی مستقیم یا غیر مستقیم. any person هر شخصی رو به خاطر because به خاطر ریسش یعنی نژادش، religionش یا دین، national origin یعنی اینکه ملیتش، یا membership in a particular social group یعنی اینکه به خاطر اینکه عضو یک گروه خاصی در اجتماع بوده، یا اینکه یک political opinion داشته، عقیده سیاسی خاصی داشته. آیا تا به حال یک فردی رو مورد آزار و اذیت قرار دادید به خاطر این عقایدی که داشته؟ No. Do you know what persecute means? خب میتونید کلمه persecute رو به انگلیسی توضیح بدین؟ To hurt someone badly.
to hurt یعنی ناراحت کردن. someone یک نفر badly یعنی خیلی بد. persecute میتونید بگید to hurt someone یا to hurt someone badly. What is religion? خب باز از همین سوال 12 همیشه به بالای صفحه توجه کنید. روی فرم N400 هم این سوال ها همینطور به همین ترتیب شماره‌ای که بالای صفحه هست سوال شده. میگه از سوال 12 که الان ما دوره کردیم میتونید religion رو توضیح بدین، یعنی معنیش رو به انگلیسی. A belief in God. A belief in God یعنی یک ایمان به خدا، یعنی منظورش دینه. religion. A belief in God یعنی ایمان به خدا یا همون دین. What does national origin mean? باز دوباره از همون 12 یک لغت دیگر رو ممکن است شما بپرسن. national origin معنیش به انگلیسی. national یعنی ملی، origin یعنی اصالت. Where a person is from. Where a person is from جایی که یک آدم، یک شخص ازش میاد. national origin where a person is from. Between March 23rd, 1933 and May 8th, 1945, did you work for or associate in any way with the Nazi government of Germany? خب میگه تو این تاریخ هایی که مارچ 23 1933 یا و بین این تاریخ ها آیا شما did you work for a associate یعنی یک گروه in any way either directly یعنی مستقیم یا indirectly غیر مستقیم with با the Nazi government of Germany یعنی گروه نازی آلمان در این تاریخ‌های قدیمی آیا شما همکاری داشته این؟ No. Can you define Nazi? میگه میتونید معنی نازی رو به انگلیسی بگین؟ The party under Hitler. The party under Hitler یعنی گروهی که به تحت حمایت هیتلر بود، یعنی تحت فرمان هیتلر بود. The party under Hitler. Did you work for or associate in any way with any government in any area occupied by, allied with, or established with the help of the Nazi government of Germany? No. خب این سوال چی میگه؟ این همون ادامه سوال 13 هست. میگه آیا مستقیم یا غیر مستقیم با دولتی که در دولتی که در ارتباط بوده یا در توسط دولت نازی آلمان کار میکرده آیا در ارتباط بودین باهاش؟ پس با یک دولتی که یا یک منطقه‌ای که اشغال شده بوده توسط یا اداره می شده توسط دولت نازی آلمان شما آیا کار کردین؟ Did you work for any German, Nazi, or SS military unit, paramilitary unit, self-defense unit, vigilante unit, citizen unit, police unit, government agency or office, extermination camp, concentration camp, prisoner of war camp, prison, labor camp, or transit camp? خب همه اینایی که دوباره الان براتون میذارم گوش بدین، همه اینا بخش‌های مختلفی هست که درش مثل زندان آزار و اذیت میکردن یا گروه هایی که در کمپ های آدمسوزی بودن یا
کمک میکردن به آلمان نازی یا اینکه مردم رو اذیت میکردن، همه این گروه هایی که اسم میبره از شما میپرسه آیا توی این گروه ها یا توی این بخش ها تا حالا شما کار کردین یا بهشون ارتباطی دارین؟ یه بار دیگه میذارم گوش بدید که اسم بخش ها رو یه بار دیگه گوش بدید. Did you work for any German, Nazi, or SS military unit, paramilitary unit, self-defense unit, vigilante unit, citizen unit, police unit, government agency or office, extermination camp, concentration camp, prisoner of war camp, prison, labor camp, or transit camp? پس اگر توی یک زندانی یا توی اداره پلیسی یا جایی کار کردین که مربوط می شده به نازی یا اس اس در آلمان و مشابه اونا بوده، باید اینجا جواب بدید. No. Do you know what an SS military unit is? میگه آیا میدونید SS military unit به انگلیسی چی میشه؟ An organization under the Nazi government. An organization under the Nazi government، یعنی یک سازمانی که تحت نظارت گروه نازی آلمان کار میکرده. What does extermination camp mean? میگه معنی extermination camp رو میدونید؟ extermination camp A place to keep people before killing them. یعنی محلی که مردم رو قبل از اینکه به قتل برسونن یا اعدام بکنن اونجا نگهداری میکردن. A place to keep people before killing them. Do you understand what a concentration camp means? میگه میدونید که concentration camp به انگلیسی معنیش چی میشه؟ A place to keep prisoners of war. A place to keep prisoners of war، یعنی زندانیان جنگی رو اونجا نگهداری میکنن. Were you ever involved in any way with genocide? خب این سوال 14 بخش A هست. بازم تاکید میکنم اگر که شما احتیاج دارید که این سوال ها رو حتما باید بارها ببینید این ویدیو رو و این سوال ها رو جواباش رو به انگلیسی حفظ بکنین. اون کلماتی که ازتون توضیح میخواد سوال ها رو لازم نیست حفظ بکنین، چون اینا رو قبلا در فرم N400 جواب دادید و فرستادین، ولی کلمات انگلیسی رو که معنیش رو به انگلیسی توضیح میخواد بده باید بدین، حفظ باید بکنید. پس اگر میبینید که دوباره میخواین گوش بدید حتما ویدیو رو بیارین عقب یا پاز بکنید دوباره گوش بدید یا اینکه ویدیو رو چندین بار ببینید تا اینکه این کلمات رو حفظ بشین. خب سوال 14A میپرسه Were you ever involved in any way with genocide؟ یعنی اینکه آیا تا حالا با نسل کشی شما ارتباطی داشتین یا دخالتی داشتین در یک نسل کشی؟ No. What does it mean to involve? خب میگه که کلمه involve رو به انگلیسی توضیح بدید. معنیش چیه؟ To take part in. To take part in یعنی شرکت کردن در. To take part in. Do you know what genocide means? معنی کلمه genocide به انگلیسی؟ To kill a whole race. To kill a whole race یعنی کشتن یک گروه نژادی کامل. whole race تمام نژاد، تمام گروه. Were you ever involved in any way with torture?
سوال 14 بی، بخش بی سوال 14، بخش دوم سوال 14 میگه که آیا تا کنون were you ever involved، یعنی اینکه مشارکت داشتین، in any way یعنی اینکه به هر صورت، with torture یعنی با شکنجه، آیا تا به حال در شکنجه شما شرکت کردین یا در اون بودین؟ No. Do you understand what torture is? کلمه‌ای که ممکنه اینجا ازتون به انگلیسی معنیش رو بخواد کلمه torture هست. Do you understand یعنی آیا میدونی، آیا میفهمی torture معنیش یعنی چی؟ To hurt someone physically. To hurt someone physically، کسی رو به طور فیزیکلی یا جسمی آسیب رساندن. To hurt یعنی آسیب رساندن. Were you ever involved in killing or trying to kill someone? 14 بخش سی میگه که آیا تا به حال مشارکت داشتین در کشتن یا سعی کردید که کسی رو بکشین؟ Killing or trying یعنی سعی کردن to kill، کشتن. No. Do you understand what kill means? میدونید معنی کلمه کیل به انگلیسی چی میشه؟ To cause a death of a person. To cause a death of a person. To cause a death of a person یعنی اینکه موجب کشته شدن کسی یا مرگ کسی. death مرگ. Were you ever involved in badly hurting or trying to hurt a person on purpose? میگه آیا تا به حال شما سعی کردین involve in یعنی مشارکت کردین در badly hurting یعنی اینکه آسیب رساندن شدید به کسی، یا trying یا سعی کردید که کسی رو بهش آسیب برسونه. person on purpose یعنی از قصد، از روی غرض به کسی آسیب برسونین؟ No. Were you ever involved in forcing or trying to force someone to have any kind of sexual contact or relations? میگه آیا شما مشارکت داشتین در زور کردن کسی یا سعی کردن به زور که کسی رو به اعمال سکشوال یا جنسی مجبور بکنید، یا اینکه به رابطه برقرار کردن با کس دیگه مجبورش بکنید؟ No. What is forced sexual contact or relations? شاید مصاحبه شونده از شما بپرسه که معنی جمله یا کلمات forced sexual contact or relations رو توضیح بدید به انگلیسی. To touch someone's body when they don't want it. To touch لمس کردن someone's body بدن کسی when they don't want it وقتی که اونها نمیخوان. To touch someone's body when they don't want it. Were you ever involved in not letting someone practice his or her religion? سوال 14 بخش F میگه که آیا شما هیچ وقت مشارکت کردین در بازدارندگی کسی که میخواد دین خودش رو رعایت بکنه؟ practice یعنی این که انجام دادن، religion دین یعنی دین خودش رو بخواد اجرا بکنه؟ No. Were you ever a member of, or did you ever serve in, help, or otherwise participate in a military unit? سوال 15 بخش A میگه آیا شما تا به حال ممبر عضو بودین؟ عضو کجا؟ or did you ever serve یا اینکه سرویس انجام دادید یا اینکه در اون مشارکت کردین یا خدمت کردین در کمک کردن help یا
otherwise participate in military unit به هر صورتی در یک واحد میلیتری یا ارتشی نظامی. آیا تا به حال کمک کردید یا شرکت داشتین یا اینکه خدمت کردین؟ اگر در بعضی از سوالها در جوابها شک دارین لطفاً با یک مشاور مهاجرت یا با وکیلتون صحبت بکنین ببینید بهترین جواب چیه. No. Do you know what participate means? کلمه participate رو به انگلیسی توضیح بدین. To be part of. To be part of یعنی قسمتی از چیزی بودن. To be part of. What is a military unit? میگه military unit میدونید چیه؟ باید به انگلیسی جواب بدید. military unit. A group that works for government. A group یک گروه that works که کار میکنن for government برای دولت. A group that works for government. Were you ever a member of, or did you ever serve in, help, or otherwise participate in a paramilitary unit? خب سوالهای 15 همش راجع به گروه های نظامی و گروه های مسلح و این هاست. سوال 15 قسمت B میگه که آیا تا به حال عضویت داشتین یا اینکه خدمت کردین یا کمک کردین به هر صورتی در paramilitary unit. paramilitary unit یک گروه کوچکی از ارتش یا گروه نظامی کوچک است. paramilitary unit. No. What is a paramilitary unit? میگه paramilitary unit رو معنیش رو به انگلیسی میدونید چیه؟ Like a military group, but is not official. Like a military group مانند گروه نظامی گروه ارتشی but it is not official یعنی رسمی نیستن. Were you ever a member of, or did you ever serve in, help, or otherwise participate in a police unit? خب 15 قسمت C میگه که آیا تا به حال در یک واحد پلیسی خدمت کردین یا کمک کردین بهشون یا مشارکت داشتین؟ No. What is a police unit? ممکن ازتون بپرسه پلیس یونیت رو به انگلیسی توضیح بدید. A group that protects community. A group یک گروه that protects یعنی اینکه محافظت میکنن از community یعنی جامعه. Were you ever a member of, or did you ever serve in, help, or otherwise participate in a self-defense unit? 15 قسمت D همون سوال رو میپرسه این دفعه راجع به self defense unit یعنی گروه دفاع شخصی یا گروه محافظان. میگه آیا تا به حال در گروه محافظان یا محافظت یا self defense یعنی دفاع شخصی یا دفاع از کسی شرکت داشتین یا اینکه کمک کردین؟ No. Please define a self-defense unit. define یعنی اینکه تعریف کردن. میگه لطفاً self defense unit رو تعریف بکنید به انگلیسی یعنی معنیش رو بگید. A group that protects a place. یک گروهی که protects یعنی اینکه محافظت میکنه از یک place. A group that protects a place یک مکانی رو محافظت میکنه. Were you ever a member of, or did you ever serve in, help, or otherwise participate in a vigilante unit? خب سوال 15 قسمت E باز از شما میپرسه میگه که آیا تا به حال
در واحد ویجیلنسی یونیت شرکت کردین. یه واحدیه که در فارسی ما تعریف شاید ازش نداشته باشیم. یه واحدیه که باز اونها هم اسلحه به دست هستن ولی برای دولت کار نمی کنن. No. Can you explain what a vigilante unit is? میگه ویجیلنتی یونیت. ویجیلنتی یونیت رو میتونید به انگلیسی توضیح بدین؟ A group that acts like the police but are not the police. میگه گروهی که کارشون مثل پلیسه. act like the police یعنی که عمل میکنن مثل پلیس but are not the police ولی خود پلیس نیستن. Were you ever a member of, or did you ever serve in, help, or otherwise participate in a rebel group? خب این دفعه راجع به rebel group میپرسه. میگه آیا تا به حال در یک گروه شورشی شرکت داشتین یا مشارکت کردین، یا اینکه در شورشی شما مشارکت کردین یا کمکشون کردین؟ rebel group یعنی گروه های شورشی. No. Do you understand what a rebel group means? میتونید rebel group رو به انگلیسی توضیح بدین؟ A group fights a government. A group fights a government. گروهی که با government می جنگه یا مقابله میکنه. Were you ever a member of, or did you ever serve in, help, or otherwise participate in a guerrilla group? خب گوریلا گروپ، باز این سوال 15 قسمت جی هستش. میگه که آیا در گوریلا گروپ یعنی یه نوع گروه چریکی هست تا به حال شرکت داشتین یا مشارکت کردین یا کمکشون کردین؟ No. What is a guerrilla group? میگه گوریلا گروپ رو به انگلیسی اگر میدونید باید توضیح بدین. A group uses weapons to attack the government. یک گروهی که uses weapons یعنی اسلحه به کار میبره تو اتک برای حمله کردن the government به دولت. Were you ever a member of, or did you ever serve in, help, or otherwise participate in a militia? این دفعه راجبه همون سوال رو راجبه میلیشا میکنه. میلیشا یک منظورش یک گروه شبه نظامیه. میلیشا یک گروهی که نظامیه ولی خب دولتی نیست. No. What is a militia? میلیشا چیه؟ به انگلیسی باید بگین. An army does not work for a government. An army یعنی ارتشی که کار نمیکنه. does not work for a government برای دولتی کار نمیکنه. خود سره. Were you ever a member of, or did you ever serve in, help, or otherwise participate in an insurgent organization? خب این دفعه همون سوال رو No. میپرسه از ما. میگه که آیا شما در گروه یا سازمان شورشی، این هم insurgent organization بازم یک سازمان شورشی منظورش هست، خدمت کردین، کمک کردین insurgent organization. Please explain what an insurgent organization is. A group fights a government. باز هم معنیش a group fights a government. insurgent organization a group، یک گروهی که با government می جنگه، مقابله میکنه. لطفاً کانال یوتیوب ما رو سابسکرایب بکنید و زیر ویدیوها نظرات و پیشنهادات خودتون رو بنویسید.